مرجعیت سنتی ما در خواب، در غفلت. دشمن اینها را از هر طرف احاطه کرده. دشمن اینها در دنیا گسترش پیدا کرده. جهان اسلام را عوض کردن در این 40 سال. تکفیر شیعه را ترزیق کردن در اذهان همه مردم. در 40 سال گذشته دشمن ما بسیار فعالیت کرد. ما در غفلت بودیم، ما در خواب بودیم و در این خواب و در این غفلت هستیم و حاضر هستیم که تشیع نابود بشود مگر اینکه ریاست ما به هم نخورد. ما دست از این فقه و اصول که از عمریه گرفتیم از این دست بر نکشیم. این خیانت عظیمه. ما باید بیدار بشویم. ما باید برگردیم. حوزه های ما باید برگردد. اون مباحث اصیل تشیع چیست؟ کتاب و عطرت. بازی تا به کی؟ پشت کردن به اهل بیت طاهرین علیهم السلام تا به کی؟ این دشمن از 4 طرف آمد شما را محاصره کرده، جهان را گرفته، شما آمدید بله به اباطیل دل خوش کردید و بعد کسی هم بر شما ایراد نگیرد که هر کسی ایراد بر شما